रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. جوابشو بده. به طارق بگو که مامانت طلاق گرفته. چرا راستشو نمیگی؟ تا کی میخوای پنهون کنی؟ من نمیتونم مثل تو راحت حرف بزنم. من آدم شجاعی نیستم. کیه؟ باز کن دخترم. دوی. سلام علیکم. علیک سلام. سلام علیکم. علیک سلام. شگفته؟ باید بدم. من از این خونه هیچ جا نمیرم داداش جان. این خونه رو من ساختم. نمیتونم جایی برم. این خونه رو ول نمی کنم. هیچ جا نمیرم. باید همین الان بریم. لطفاً دایی بذارید بابا بیاد بعد مامانو ببرید. دایی ما نمیتونیم اینو تحمل کنیم. دایی جون بابام داره میاد. بابا تماس گرفت و به هم طعنه زد. اومدن یا نیومدنش هیچ فرقی نداره. خواهرم بی صاحب نیست. داداشش هنوز زنده است. بریم شگفته. شما واقعا دارین منو میبرین؟ داداش عزیز یه راه حلی واسه من پیدا کن. من تو همبالی خونه میمونم، تو حیات میمونم، اما از اینجا نمیرم. بابا اومدی. بابا آخه اینجا چه خبره؟ بذاریم مامان تو این خونه بمونه. مامان هیچ جایی نمیره بابا. بابا لطفاً مامان با من میمونه. شما رو اصلا اذیت نمیکنه. بذارید بمونه لطفاً. من همه زندگیم از شما حمایت کردم، اما تو این قضیه من حمایتتون نمیکنم. شما نمیتونین تصمیم بگیرین مامانمون رو ازمون جدا کنین. ببین سهیل اگه بخواد میتونه چند روز اینجا بمونه و شما هم که غریبه نیستی. دختراش هستی. نظرت چیه فرخنده؟ بله. زن با احترام و آبروی زیادی از خونه باباش عروس میشه، اما زمان برگشتن یا با کفن میره یا با پای خودش. تصمیم عروسیشو مامان باباش یا خواهر و برادرش میگیرن، مردم میگیرن. ولی این که دوباره برگرده خونه باباش همش تقصیر خود زنه. حالا این زن خودش بوده که دلیل برگشتن خودش شده. از اون با کفن نرفته بلکه میخواد با پاش بره.
پس همین بهتر که زودتر بره. بابا لطفا نذار بره. بجام شکفته، باید بریم. باید بریم. بلند شو. نمیخوام برم. پاشو زود باش، باید بلند بریم. شو. داداشان بذارید بمونم. همه که گفتم بجام. مامان نری لطفا. مامان نری. مامان بایستی. مامان خواهش میکنم. مامان جای نرین. مامان بایستی. داداش من از اینجا نرید. مامان جون. مامان بیا بیا. بشین شکفته. آروم اینجا بشین. من با شما دوتا میخوام حرف بزنم. تو بشین، ما الان میاییم. داداش حسن، میگم که شما خونتون بزرگتر از خونه ماست. خونه ما رو که میبینین کوچیکه. اگه شکفته رو با خودتون ببرین خونتون فکر کنم خیلی بهتر باشه. مگه نه عزیز؟ آره راستشم. چی داری میگین زنده داشت؟ عزیز داداش بزرگشه. شگفت خونه شما بمونه خیلی بهتره. وگرنه مردم چی میخوام بگن؟ حالا اگه داداش عزیز به من بگه همین الان شگفته رو با خودم میبرم. تو هم چه حرفایی میزنی؟ وقتی قلب آدم بزرگ باشه خونه آدم هم بزرگه. شگفته خواهر منه و خونه منم میمونه. بیا شکفته، من اتاقتو بهت نشون میدم. شما چی کار کردین بابا؟ اولش مامانو طلاق دادین، بعد یه جوری اونو از خونه انداختین بیرون که انگار هیچ وقت اینجا زندگی نمیکرد. اینجا خونش نبود، داشت زندگیمونو نابود میکرد. آهان، شما 30 سال بود با همین زن داشتین زندگی میکردین، ولی الان فهمیدین که زندگیتون رو نابود میکنه؟ آره، وقتی مجبور باشه آدم تحمل میکنه، ولی هر چیزی حدی داره. من 30 سال با زنی زندگی کردم که هر لحظه زندگی منو جهنم کرده بود. شما که 30 سال باهاش زندگی کردین، اگه بقیه عمرم باهاش میموندین هیچ لطمه‌ای بهتون نمیخورد. آبجی چرا اینجوری با بابا حرف میزنی؟ اگه تو از بلال طلاق نمی گرفتی و نمی اومدی، غرور تو هم هیچیش نمیشد. من الان فهمیدم. پس این چیزا رو از بلال یاد گرفتین و دارین از اونجا راهنمایی میشین. بلال هیچ ربطی به این ماجرا نداره. من نمیتونم قبول کنم. من رابطه‌مو باهاش تموم کردم و اومدم، ولی شما و افروز باهاش در ارتباط بودین و باهاش همدردی میکردین و اون قلب شما دوتا رو زهراگین کرده. اون مامانت این خواهرتو از موهاش گرفته بود و مثل یه حیوان وحشی کتکش میزد. سر افروزو هم زخمی کرد و راهی بیمارستانش کرد. اینا رو هم بلال گفته بود. اون مادر بود. کتک زدن حق مادریه. از بچگی تا الان ما رو جلوی شما کتک زده. این روش تربیت بچه هاست مگه نه؟ ولی شما برای همیشه حمایتتون رو ازش گرفتین. ما بچه‌های اون بودیم. اون ما رو کتک میزد، ولی برای ما میجنگید، برای این خونه. اما بابا شما باش چی کار کردین؟ پاداش این 30 سال زحمت رو اینجوری بهش دادین؟
حتما برای این تماس گرفتی که بدونی اون آتیشی که روشن کردی چقدر داریم توش میسوزیم. ببینم الان دلت خنک شد؟ نمیدونم به بابا و افروز چی گفتی و چطور تونستی اونا رو پر کنی که بابا مامانو هدف قرار داده. الان با شنیدنش خوشحال شدی؟ مامان، شما چی دارین میگین؟ مگه من چی کار کردم؟ گلزار، تو؟ من فکر کردم دارم با بلال حرف میزنم. مامان، بابا گوشی رو داد با شما حرف بزنم. آخه چند روزه که با هم حرف نزدیم. آره راست میگی. واقعا چند روزه که حرف نزدیم. مامان، واقعا دلم براتون تنگ شده. منم دلم خیلی برات تنگ شده. گلزار، گوشیو بده به من، میخوام با مامانت حرف بزنم. بعدش باز تو صحبت کن. الو، سلام سارا. فردا باید بریم پیش قاضی برای طلاق سوم. اینقدر زود تاریخش رسید؟ من اصلا یادم نبود. آره، واسه همین گفتم یادت بندازم. خیلی خوب، با گلزار صحبت کن. مامان، मुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी. سارا خانم و آقا بلال، شما 2 طلاق رو گرفتین. سومیش برای امروز مونده. هر دوتاتون برای فکر کردن تقریباً 2 ماه فرصت داشتین. اگر تو این مدت شما فکراتون رو کردین که نمیخواین جدا بشین و یا تو این 2 ماه عصبانیتتون تموم نشده، تصمیمتون رو عوض نکرده، حالا زمانش رسیده که به من و دادگاه تصمیم نهاییتون رو بگین. من این تصمیم رو به عهده سارا میذارم. اگه سارا نخواد طلاق بگیریم، منم اعتراضی ندارم. شگفته! من تو رو طلاقت میدم. بابا! من تو رو طلاقت میدم. شما واقعا دارین منو میبرین؟ داداش عزیز، یه راه حلی واسه من پیدا کن. من تو همواری خونه میمونم، تو حیات میمونم، اما از اینجا نمیرم. بگین سارا خانم، آقا بلال تصمیمو به شما واگذار کردن. من نمیتونم با این آدم زندگی کنم. این آقا بابامو تحریک کرده که مامانمو طلاق بده. چی؟ خاله طلاق گرفته؟ کافیه بلال. الان لازم نیست نقش بازی کنی و با هم دردی کنی. آقای خاصی، این اول آبجیمو از راه به در کرد. اون برای ازدواج کردن با این داره دیوونه میشه. بعدش کاری کرد که بابام تصمیم اشتباه بگیره. من هرچه زودتر بتونم از این آدم طلاق بگیرم برای من خیلی بهتر میشه. خانم سارا دختر سهیل، من بلال پسر حمزه با تمام عقل و هوشم جلوی این شاهدان شما رو از زندگی مشترکمون بیرون میکنم و طلاق میدم.
दो दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी और रुख पे लिखी है اینجا رو امضا کنین. آخه چرا نه خیر مامان نمیشه. من این خونه رو ول میکنم و میرم. لطفاً مانعم نشین. ولم کنین. اینجا چه خبره؟ همون خبریه که تو میخوای. تو میخواستی که من ازدواج کنم و از این خونه برم. بفرما دیگه نیاز نیست زحمت بکشی. من همتون رو ول میکنم و از این خونه میرم. مگه کسی اینجوری خونه‌شو ول میکنه میره؟ در ضمن من بهت خیلی نیاز دارم دختر. امروز دیوونه نشدم مامان. من از قبل دیوونه بودم. از این بپرسین. این منو دیوونه کرده. تو میخواستی بدونی که من بین تو و سارا اختلاف مینداختم؟ باشه پس امروز بشنو. آره من اذیتش میکردم و مامانو علیهش تحریک میکردم. میدونی چرا؟ چون من ازت متنفر بودم داداش. تنفرم هم تازه نیست، مربوط به گذشته است. اونم واسه اینه که تو حقمو ازم گرفتی. بزرگترین حقمو زمانی گرفتی که به خاطر من رفته بودی خونه صادق. تو کاری کردی که صادق با من ازدواج نکنه. این کارو کردی مگه نداداش؟ تو عشقمو ازم گرفتی و منو نابود کردی. پس چطور میتونی خوشحال باشی داداش؟ برای همین منم زندگی تو نابود کردم. انبر باور کن من با مامان صادق هیچ حرفی نزدم. برای تو سوء تفاهم شده. اینکه تو این کارو کردی یا نه دیگه اصلا برای من مهم نیست. بذار من برم. و تو هم همینو میخواستی نه؟ که من ازدواج کنم و از این خونه برم. تو پسری به اسم فرهان بالاداش آشنا کردی که با من ازدواج کنه مگه نه؟ بیا من دیگه از این خونه میرم بدون هیچ ازدواجی. نه خیر تو نمیتونی اینجوری از اینجا بری. مگه تو جز ما کسی رو داری؟ یه دوستی دارم مامان. فعلا خونه اون میمونم و بعدش واسه خودم یه جایی پیدا میکنم. خواهش میکنم انبر التماست میکنم اینجوری نرو. اگه میخوای بری پس منم باید با خودت ببری فهمیدی؟ لازم نیست کسی جایی بره. من از اینجا میرم چون از وقتی من اومدم اینجا شما این کارا رو میکنین. گلزار وای کافیه دیگه. هیچ کس جایی نمیره. من به هر دوتون نیاز دارم. و تو حرفمو با دقت گوش کن. محض رضای خدا انبر رو به حال خودش بذار. برو داخل دختره دیوونه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. یه چیزی بهت بگم. به نظرم انبر ازت خیلی عصبانیه. میدونم اما نمیدونم باید با انبر چی کار کنم. بلال این کارایی که داری میکنی کاملا اشتباهه. اون واضح تو رود گفت که تو رو به عنوان داداش قبول نداره. تو رو دشمن خودش میدونه. اون ازت متنفره. پس وقتی اون به تو اعتماد نداره چطور به خواستگارایی که تو میاری اعتماد کنه؟ خودش این بی‌اعتمادی رو درست کرده. حتی اصلا نمیدونم چرا این همه مدت نسبت به من سوء تفاهم داره. تو همین بی‌اعتمادی رو به اعتماد تغییر نمیدی. ما آدم‌ها یه مشکل خیلی بزرگی داریم. ما میخوایم اول یکی دیگه اقدام کنه بعد ما قدم بذاریم. اما تو روابط اینطوری نمیشه بلال. ما از خودمون باید شروع کنیم. تو میخوای چی بگی؟ حرفم ساده است. اعتماد انبر رو به دست بیار. این رابطه ای که بین خواهر و برادر هست و باید تقویت کنی. بهش یه خورده زمان بده. به مرور زمان همه روابطتون درست میشه. یه ذره از خودگذشتگی کن. غرور همیشه بین روابط مانع ایجاد میکنه. وگرنه من و عابد و تو و سارا امروز زندگی خوش و خرم نداشتیم؟ داری به چی فکر میکنی؟ هیچی. من به فرهان خانوادش میگم دیگه نیان اینجا. بله آقای وکیل منم دارم میام. آره تو همون رستوران. من قبلا هم بهتون گفته بودم خونه من از دفتر شما خیلی دوره. این دفعه رو بریم رستوران، از دفعه بعد تو دفترتون قرار ملاقات رو بذاریم. چطوره؟ باشه درسته. ممنون. شما به خاطر مامان و بابا با وکیل ملاقات میکنین؟
من میخوام علیه بلال پرونده حضانت باز کنه. بس کنین آبجی. مگه توی این خونه کم مشکلاته که این مشکل دیگر میخواین اضافه من کنین؟ فقط به خاطر مامان کاری نمیکردم افروز. حتی فکر میکردم شاید اون خسته بشه و بچه‌ها رو بیاد تحویل من بده. اما اون از ملش بازتر بود. بلال حتی کاری کرد که خانواده‌ام از هم بپاشه. مامان به خاطر داداش بلال طلاق نگرفته. بس کن افروز، بس کن. دیگه چقدر میخوای از اون آدم دفاع کنی؟ من کور نیستم، همه چیو میبینم. من پرونده حضانت علیهش باز میکنم. قبلا از این دادگاه و دادگاه بازی میترسیدم، فرار میکردم، اما الان میجنگم. برای این جنگ تا جایی که بتونم پیش میرم، فقط به خاطر بچه ها. الان باید به فکر مامان باشیم. نمیدونم اونجا الان تو چه حالیه. مامان ببینین همه نقاشیمو خراب کرد. مامان وقتی همه وسایلش رو همه جا پخش و پلا میکنه معلومه پا میره روش و خراب میشه. تو اتاق من، پس من کجا برم؟ کجا مشق و کار دستیامو انجام بدم؟ واقعا نمیفهمم با شماها دیگه چی کار کنم. زنده داشت من بیرون رو تخت حیاط میخوابم، اشکال نداره. نه خیر شکفته، اونجا نور خورشید میاد. نه خیر، خورشید تا نصفش میاد، اون برش سایه است. والا چی بهت بگم، این خورشید همه روزو تو خونه ما میچرخه. اشکال نداره، من اونجا اذیت نمیشم. همونجا خیلی راحتم. اینجا دخترها به خاطر من اذیت میشن. برنامه آشپزی امروز راجع به طرز تهیه پیتزاست. برای تهیه پیتزا بهتره اول خمیر رو از قبل آماده کنید. خمیر رو ورز بدید و بذارید خوب استراحت کنه. بهتره 2 ساعت در یخچال انبر. باقی بمونه. من واقعا ازت معذرت میخوام. اینکه ازدواج کنی یا ازدواج نکنی تصمیم خودت خواهر عزیزم. منم به هیچ کدوم از این کارا مجبورت نمی کنم. هیچ مسئولیتی هم رو دوشت نمیذارم. هیچ وقتم در این مورد باهات حرف نمیزنم تا وقتی که خودت نخوای. و من واقعا شرمنده‌ام. به خاطر من انقدر دلخور و ناراحت شدی. انبر، تو هر کاری که با من و سارا گلزار کردی من واسه همشون تو رو میبخشم. آره، اینکه سارا گلزار تو رو ببخشن یا نه این بستگی به اون نداره، ولی من امیدوارم که تو منو ببخشی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان این نقشه جدید بلاله. لطفاً حرفاشو باور نکنید. مامان چی شده؟ تو این خونه یا جای دخترات یا جای من، میفهمی؟ آخه مگه چی شده؟ 10,000 روپیه هم گم شده. دخترات نمیذارن کیفشونو بگردم. چه حرفا؟ مامان مگه ما دزدیم که بذاریم وسایلمونو بگرده؟ این بی احترامی بزرگی نیست که واسه چند قرون پول کیف خواهراتو بگردی؟ من چیزی نمیدونم، من فقط پولمو میخوام، همین. خب بذار بگرده، نمیمیرین که. زود باش کیفشو بگرد. بیا بگیرش. نوبت توه. بگیرش.
الان راحت شدی؟ مامان جان، این وسایلشو نمیتونه نگه داره، فقط بلده به بقیه تهمت بزنه. یه لحظه، هنوز کیف عمه مونده که بگردم. ممکنه اون پولمو برداشته باشه. این چه مزخرفیه داری میگی؟ من کیف عمه رو میگردم. حرفمو بشنو، تو عقلتو از دست دادی؟ ببین چی میگم. عمه رفی پسرم، خوش اومدی. 10,000 روپیه من گم شده. شما که ندیدینشان؟ من چرا ببینمش پسرم؟ من چی کارش دارم؟ کارش که داری. همینجوری هم خونمون سربار شدی. حتما بهش نیاز داشتین دیگه. چه مزخرفیه داری میگی؟ این عمته، مراقب حرف زدنت باش. روز و شب تلاش کردم که پولمو پس انداز کنم تا بتونم واسه پروژه کوفتیم خرجش کنم. از خواب بیخواب شدم و شما از نسبت حرف میزنی؟ مطمئن باشین که من کیف عمه رو میگردم. آره، بیا حتما بگرد. بیا بگرد ببینم چی پیدا میکنی. بیا بگیرش. اینجا رو ببین ماما. به خدا قسم زن داداش، من از این پولا خبر ندارم. به من اعتماد کنین، من این پولو بر نداشتم. شگفته؟ اگه تو به چیزی نیاز داشتی خب به خودم میگفتی. آخه چرا این کارو کردی؟ زن داداش، من بر نداشتم. به جون دخترم حتی روحم هم خبر نداره. من دزد نیستم. تو زندگیم هیچ وقت چنین کاری نکردم. یالا شما برین از اینجا. نقشم چطور بود؟ ببین بازیگری من چطور؟ شما دوتا رو که ولش کن. اگه من اون پولو به موقع تو کیف عمه نمیذاشتم، نه نقشای تو به درد میخورد و نه بازیگری تو. بس دیگه بچه‌ها، یواشتر. خدایا توبه، ما خودمون تو خونمون جا نمیشیم. حالا این بابامون اون آبجی پیرش رو با خودش آورده که با ما زندگی کنه. حالا بیاین بریم که دیر میشه. آره بریم. التماس میکنم بهم اعتماد کنین. شما سال هاست منو میشناسی، اما اونا هنوز بچه‌ن. زود باش، هرچی داری بده. پولاتو رد کن بیا. بده ببینم. اون یکی هم بده. بیا بگیرش. اون چیه؟ این هدیه کسی. جونت مهمه یا هدیه؟ منو بکش. کاریش نداشته باشه آقا. اینو نکش. اگه میخوای بکشی منو بکش. آقا این تو خونه بچه‌ای. برو کنار ببینم. برو. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.